نوبتی هم که باشه، نوبت اینه که در چند دقیقه آینده بگم چطور در هر رشته‌ای متخصص و نامبروان بشی. پس سر نخو بگیر و با من همراه باش، چون داریم میرسیم به گنج قارون. سلام زیرسی. رسیده کلید 13. از اراده پولادین تو باید در تاریخ بنویسند. میخوام از ساخت یه روند باهات صحبت کنم، از پیشرفت با فلسفه ژاپنی یعنی کایزن که اخیراً رضا توانای برند لباس با همین اسم زده بود که تو استرالیا به فروش رسوند. حالا بگذاریم. باز هم همون مسئله تکراری، استمرارمون و حرفایی که سر کننده همیشگی. بنابراین مثل اینکه قاعده بازی همینه. واقعا تیم زیرسی رویا فروشی نمیکنه. بچه‌ها ما مثل عده‌ای نیستیم. ما راه تضمینی نمیدیم، چون تا تو عمل نکنی تضمینی وجود نداره. ما نمیگیم فلان چیزو کلیک کن همه چیز تمومه. نه، امکان نداره. ما نمیخوایم تو رو به اطلاعات پوچ وابسته کنیم. ما در مسیر گنج قارون سعی داریم تو رو قانع کنیم خودت فکر کنی، خودت تصمیم بگیری، خودت تحلیل کنی، خودت عمل کنی و خب به دنبال آزادی مسئولیت میاد و همین برنده و بازنده رو مشخص میکنه. ولی این دفعه میخوام با یه عینک دیگه ببینی، چون حقیقت یکیه. ما باید نگاهمون رو عوض کنیم. این دفعه از کل میریم به جز. مثال از افراد و شرکت‌های بزرگ مثال میزنیم امروز که به چشماندازشون رسیدن. کسایی مثل رونالدو، محمد علی کلی، آرنولد، گوگل. تعداد اسطوره‌ها واقعا محدوده، قبول دارم، اما تو هم قبول کن اونا فقط توی روندی به این مرحله رسیدن. نه یک شبه، نه یه ساله، نه با سحر و جادو و قانون جذب. اینا رو باید بدونی. من و تو که از دور اونا رو میبینیم فکر میکنیم اگه معجزه‌ای روی زمین باشه قطعاً همونه دیگه. مثل رونالدو نمیاد. این رونالدو مثلا تو خونش یه چیزی بوده که اینجوری شده. نه، اینجوری نیست. جیمز کالین نویسنده کتاب از خوب به عالی از لری پیج مؤسس گوگل یا شرکت مادر گوگل آلفابت میپرسه نقطه عطف گوگل کجا بود؟ یعنی اونجا که گفتیم دیگه دنیای اینترنت مال ماست. لری پیج هر چی فکر میکنه مثلا یه چیز انگیزشی بگه میبینه نه، هیچ نقطه عطفی نبوده و میگه ما چشماندازی داریم، به سمت اون حرکت میکنیم، در مسیر به موانع برخورد میکنیم، با همفکری رفعش میکنیم. همین، دشواری نداریم. کلن همینه، فرایند همینه. دنبال چی میگردی؟ یا کلی میگه من از دقیقه به دقیقه تمرینم بیزارم، اما به خودم میگم ادامه بده. الان سختی این نظم است، این نظم کسل کننده. اینو به جون بخر و باقی عمرت مثل یه قهرمان زندگی کن. یا داستان تمرینات بیوقفه آرنولد که انقدر رو مخ رقیبش مایک بوده که مایک میگه بسته دیگه، تو وجهه بدنسازی رو خراب کردی، اصلا لازم نیست انقدر تمرین. اما الان مایک کجاست؟ البته خورده نمیگیریم ما، اونم روش خودش رو داشته دیگه. یا CR7 دیگه روتین صبحگاهیشو همه شنیدیم. 4:30 صبح از خواب پا میشه، چه میدونم ورزش میکنه و غیره. شاید تو هم پرسیده باشی که دیگه مثلا اصلا CR7 چه نیازی داره ساعت 4:30 صبح از خواب پاشه و اونقدر به خودش سختی بده. اما در واقع همین فعالیت هاست که اونو کرده CR7 و هویت اونه. یه جورایی معتاد به این سبک زندگی، انقدر که این روتین بهش پاداش داده که دیگه نمیخواد ترکش کنه. طبیعی هم هست. و اتفاقا یه چند ثانیه از زبون خودش بشنویم. I give you the map. You are willing to do that? Yeah. It's the main
the main point, because everyone wants to be Cristiano, but I give you the map. You think you will do it that? پس چی شد؟ شکوه از جزئیات است. مهم نیست چقدر بزرگ. یادت باشه باید 1 بشه 2، 2 بشه 3، 3 بشه 4، 4 بشه 5، تک به تک. اوکی. شاید بگی خب پس مویی قضیه برو پی علاقت چیه؟ حرف حساب شده نیست بچه ها. مطالعات نشون داده تو عمدتاً به چیزی تمایل داری که اطلاعات بیشتری راجبش داری. حالا مثلا طرف یه بارم گیتار دستش نگرفته ولی فکر میکنه که عاشق گیتاره. نه، زیاد اهمیت نداره. همین آدم اگه فرصتش پیش بیاد با گیتار آشنا بشه، مربی بگیره، روزهای اول صدای گوشخراش گیتار رو تحمل کنه، یه چند جلسه بگذره، استاد گیتارش تمریناتی بهش بده که دیگه وقت برای تفریح و استراحت نداشته باشه، میبینه ای بابا این فرایندم مثل فراینده دیگه بود که چی شد. نیازمند اقدام و پایبندی بچه ها. این روند کسل کننده پایبندی میخواد. بنابراین اینقدرم که فکر میکرد طرفدار دو آتیشه گیتار نبود و بعد مدتی هم میذارتش کنار. اصلا بگو ببینم چند نفر دیدی که برن گیتار یاد بگیرن؟ خب یعنی ورودی همه کسایی که تو کل دنیا دارن گیتار یاد میگیرن، کسایی که تو دنیا واقعا استاد گیتارن و مثلا یه شاهکاری رو انداختن، یعنی 1 در میلیارده. خیلی کمن بچه، درصد تبدیلشون خیلی کمه. یا کسایی که فکر میکنن عاشق فوتبالن، یکیشون شده CR7، یکیشون شده لیونل مسی. چرا؟ چون وقتی که اینا عاشقشن، اوکی درسته عاشقشن، ولی وقتی که پی میبرن، اینم مثل چه میدونم، مثل نجاری، مثل بنایی، مثل جوشکاری، مثل پزشکی، مثل مهندسی، مثل وکالت، مثل وزارت، مثل هر کاری فرایندی داره و اون فرایند در طولانی مدت باید طی بشه، میگن اونقدرم که حالا فکر میکنم عاشقش نیستم، بعد ولش میکنن. برای همینه که از بین این همه کودکی که اینجاست، پسر بچه، نوجوان، چه میدونم هر کی که میگه در سراسر دنیا عاشق فوتبالن، یکیشون میشه رونالدو، یکیشون میشه سطح جهانی، که سطح جهانی ها خیلی کمن. دیگه قبول کن نسبت به همه کسایی که دوست دارن فوتبالیست بشن خیلی کمن. به خاطر همین قضیه این دیدگاه خارج از گوده که بهش میپردازیم. خب راهکار چیه؟ حالا که قشنگ جا افتاد برات، میخوام 3 فکت کاربردی بهت بگم که آگاهانه بری به نبرد این روند کسل کننده. اولیش، میخوام با مفهوم شیپ ستگادین آشنات کنم که میگه طی فرایند یادگیری به طور کل، فرایند رشد، با شیبی مواجه میشیم. خب که یعنی مثلا نمودارش که باشه، با شیبی مواجه میشیم که اونجا در یک بازه زمانی هیچ خبری از پیشرفت و کارهای انگیزه بخش و تشویق از سمت دیگران نیست. مثل یادگیری زبان یا تناسب اندام، به یک مقطعی میرسی که استوب میزنی، با اینکه کار همیشگی رو انجام میدی ولی خبری از اون انگیزه همیشگی دیگه نیست. بنابراین واقعیت اینه که هممون دوچار این شیب میشیم، هممون تنبل، گیج، خسته و بیانگیزه میشیم، اما ادامه دادن برنده بازی رو تعیین میکنه. فکت دوم، قانون 20 ساعت. قانون 20 ساعت نویسنده 2 کتاب به درد بخور که فکر کنم هنوز ترجمه فارسی نشده، اما خوراکش توسعه بیزنسه. الکس هورموزی که ایشون خودش ایرانیه، البته
پدرش ایرانیه، خودش ایرانی آمریکاییه یه جوری. خلاصه میگه فقط 20 ساعت لازم داری برای اینکه از 80% آدما ماهرتر بشی. فقط 20 ساعت صرف میکنی، آموزش میبینی و تو از 80% جامعه ماهرتری. فکر کن 20 ساعت آموزش زبان میبینی انگلیسی، بعد از 80% جامعه انگلیسیت بهتره و فقط توی 20 ساعت این اتفاق میفته در هر کاری هم که میخواد باشه. 20 ساعت زمان و تمرکز بذار، تو از 80% جامعه در اون زمینه و در اون تخصص ماهرتری و حداقل نمیشه گفت متخصصم استاد اون کارم، ولی حداقل هم به خودت و هم به اطرافیانت میتونی کمک کنی. خب میتونی یه آموزش بیسیکی به اطرافیانت بدی بطور مثال. فکت سوم، مالکوم گلدول در کتاب آوتلیرز یا تافته جدا بافته میگه برای اینکه در هر زمینه کاری به درجه استاد تمامی برسی 10,000 ساعت صرف اون مهارت کن. 10,000 ساعت صرف اون مهارت کن، یعنی 5 روز در هفته، روزی 8 ساعت میشه 5 سال. شاید آدمایی باشن که حتی از تو هم خبره تر باشن. تو یعنی فکر کن 10,000 ساعت صرف یه چیزی کنی، ولی باز هم کسایی هستن که از تو هم خبره ترن، ولی تو اون رشته دیگه جزو متخصصایی. یعنی هر رشته هم که میخواد باشه. و اینجا دیگه رسیدیم به اون جایی که بگم ازت میخوام که چنل رو سابسکرایب کنی و ویدیو رو لایک کنی. میدونم که درخواست مثل همیشه تکراریه، تو همه ویدیو میگم، اما خب میدونید دیگه هر چقدر بیشتر شما سابسکرایب کنین ما میتونید به سیریسی های بیشتری کمک کنیم. پس قدر تو بدون. چاو چاو.